آمریکا در حال آماده شدن برای ورود به یک جنگ هست. حالا خودش مستقیم قراره وارد درگیری بشه یا جبهه جدید رو میخواد باز کنه. تو این تحلیل با هم دیگه بررسی میکنیم ببینیم حرکات ترامپ در راستای این هست که جنگ به کدام سمت حرکت کنه، یعنی این جنگ قراره در کدام مناطق انجام میشه به احتمال زیاد، و آیا این جنگ کوتاه مدت یا طولانی مدت، یعنی برنامه‌ریزی ها برای یک جنگ سریع هست یا یک جنگی هست که قراره ادامه دار باشه. حتما پیشنهاد میکنم تا انتها با ما همراه باشید و اگر مایل بودید کانال رو سابسکرایب کنید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، عرض ادب و احترام دارم خدمت همه دوستان عزیز خانواده بزرگ شهر خورشید. میلاد رضایی هستم و خیلی خوشحالم که با یک تحلیل دیگه در خدمت شما عزیزان هستم. همونجور که اطلاع دارید احتمالاً مجموعه‌ای از اتفاقات و حوادث داره در دنیا رقم میخوره که اخبار نشون میده برآیند این اتفاقات میتونه به سمت درگیر شدن آمریکا در یک جنگ جدید پیش بره. چند تا از اون اخباری که من در کانال تلگرامی ایران شهر خورشیدم گذاشتم و کانال ایتا جای دیگه هم بود، الان خدمتتون عرض میکنم و این اخبار مهمی است. حالا شاید لازم باشه ما یک بخش خبری هم داشته باشیم چون روزانه داره حوادث خیلی خیلی سریع انجام میشه، اخبار مهم میاد میره و دیده نمیشه. امروز یکی از اون اخباری که ما میخوایم باز کنیم در مورد تصمیم ترامپ برای لغو ممنوعیت استخراج نفت از آلاسکا است. ببینید در گذشته در دوره بایدن به خاطر مسائل زیست محیطی ممنوعیت اکتشاف و بهره برداری منابع نفتی در آلاسکا رقم خورده بود، یعنی این تصویبش کرده بودن و آمریکا حق نداشت، یعنی شرکت‌های نفتی حق نداشتن اونجا کار کنن. نکته مهم اینجاست که ببینید خود آلاسکا نبوده، سواحل آلاسکا بوده، یعنی در هر جایی که در داخل سرزمین‌های آلاسکا نفت بوده اینها به صورت حالا مخفی هم شده میرفتن بهره برداری میکردن. اما در سواحل آلاسکا چون محیط زیست به شدت آلوده میشه و تاثیر اونجا چون دریا یه جوری هست اون مناطق آب خیلی شفاف خودش رو به خوبی نشون میده، اینها ممنوعش کرده بودن. چرا حالا آمریکا این کار داره انجام میده؟ دلیلش اینه که قبلا من خدمت عزیزان عرض کردم این انرژی های نو، نمیدونم انرژی سبز و انرژی نیتروژن و اکسیژن و فلان بهمان بذارید کنار. در اینها مال زمانی هست که دنیا نظم خودشو داره، یه نظم تو دنیا برقراره. حالا اینها دو کشورها میرن به سمت این انرژی ها، چرا که این انرژی ها در نظم دنیا یک قیمت ثابتی داره و شما میتونی محاسبه کنی اگه بری به این سمت زمانی که صلح هست، جنگی هم نیست، محدودیت هم نیست، هر مثلا میگم مقدار انرژی که شما به دست میاری چقدر قیمتش میشه، آیا میصرفه یا نمیصرفه، بستگی به هر کشور و سیاست‌هاش داره. اما زمان جنگ همه چی فرق میکنه. زمان جنگ نفت و گاز اصلی ترین و تنها، شاید میشه گفت تنها ترین عامل اصلی تولید انرژی در جهان هست. هم اینها بسیار ارزانه، حمل و نقلش راحت، ارزان هست حمل و نقلش، خطر آنچنانی نداره نسبت به برخی از این انرژی های چیز مثل جدید اومده، آلودگیش کمتره، مصرفش راحت‌تر، سیستم های صنعتی با اون بسیار بسیار سازگار هستن. تا صبح میشه دلایل مختلفی رو گفت، یعنی حتی مثلا در جنگ جهانی دوم دلیلی که ژاپن به آمریکا حمله کرد این بود که آمریکا گفت من دیگه نفت ژاپن رو نمیدم. ژاپنی که یک امپراتوری صنعتی بود و چین رو داشت درو میکرد میرفت جلو، بدون نفت آمریکا موتور حرکت این ماشینش اصلا ماشین جنگی عرض میکنم داشت میایستاد، تموم بود کار. مجبور شد به آمریکا حمله کنه و برای اینکه نفت بتونه به دست بیاره و خودش بشه دارنده نفت. دلیلی که این همین درگیری ها از سال 2000 تو منطقه ما رخ داده همین بود. آمریکا می‌خواسته بیاد تو منطقه ما نفت و گاز منطقه ما رو به دست بگیره، سیاست‌هاشو بذاره و 100 سال دیگه ابرقدرت دنیا باشه. چرا؟ چون مثلا یه زمان یکی مثل چین هم پیدا میشد، یک کمی سطح تنش میبرد بالا، درگیری افزایش پیدا میکرد، نفت و گاز بهش نمیداد، صنعتش با سر میخورد زمین. کشورهایی هم که مثل روسیه، ایران و کشورهای دیگه که حالا نفت و گاز داشتن و منابع طبیعی ارزان داشتن، آمریکا اجازه نداد تو این سالها اینها یا به پیشرفت تکنولوژی خاص برسن یا اگر رسیده بودن در جنگ تکنولوژی اینها رو شکست داد، چون میدونست در جنگ نظامی رو به رو ممکنه این کم بیاره جلوشون. شوروی چطوری موتورش پیاده کرد؟ حالا خود آمریکا هم نفت داره، هم گاز داره، هم مواد مورد نیاز خودش رو در یک اینجوری بگم سیستم محدود نظامی، یعنی یک اقتصاد نظامی داره، کمبودی نداره برعکس اروپا.
و الان می‌بینید دیگه اروپا با روسیه که درگیر شدن در اوکراین بیچاره شدن. شرکت‌های اروپایی دونه دونه دارن ورشکست میشن. اقتصادهای اول دوم مثلا حوزه اروپا دارن با سر سقوط میکنن. آلمان بیچاره شده، اون یکی بیچاره شده. چرا؟ چون انرژی ارزان دیگه نداره اون صنعت رو بچرخونه. حالا این اتفاق یعنی چی؟ این الان آمریکا این مجوز رو داده، یعنی اینکه به زودی قراره با جایی درگیر بشه که نفت و گاز جهانی رو تحت تاثیر قرار میده. و از طرف دیگه برای درگیری با چین، هژمون چین که در منطقه آسیا داره رشد میکنه، نیاز هست که ساختار جابجایی نفت و گاز چین رو تحت شعاع قرار بده. خب بخش اصلی خریدار نفت ایران چینه، ممکنه سراغ این بیاد. از طرف دیگه الان داره دوربر ونزوئلا شاخشونه میکشه آمریکاست. الان در خبرهای بعدی باید خدمتتون عرض میکنم که آمریکا میخواد به ونزوئلا حمله‌شو عملی کنه. حالا به هر نحوی است جلوتر میگم. ونزوئلا یکی از فروشندگان اصلی و بازار نفت محسوب میشه. خب میتونه یه شوک قیمتی داشته باشه. نیاز داره برای اینکه بره نفت خودش رو تأمین کنه در وسعت بیشتر، بره سراغ منابع جدید. خطر اصلی که این اخبار خودش رو نشون میده اینه که وقتی ترامپ داره به این سمت حرکت میکنه، دولت ترامپ رو عرض میکنم، یعنی برای اروپا برنامه ویژه‌ای داره. اصلی ترین اطلاعی که این خبر میتونه به ما بده اینه که در آینده اروپا و روسیه درگیریشون گسترش پیدا میکنه. من قبلا خدمت دوستان عرض کردم، گفتم به احتمال زیاد لوله گاز ترک استریم زده میشه. حالا آمریکا برای که بتونه نفت و گاز خودش رو چند برابر قیمت به اروپا بفروشه، نیاز داره که اول ترک استریم رو بزنه، واسطه ها رو حذف کنه و منبع نفتی داشته باشه که بده اروپا. اول سراغ ونزوئلا رفت، میخواست با ونزوئلا ببنده که نتونست. بعد قرار شد کودتا کنن، اونجا حکومت عوض بشه، مثل آرژانتین مثلا حکومت آمریکایی بیاد، روی کار نتونست. حالا میخواد حمله نظامی انجام بده و البته اینکه بگم حالا یعنی چند ماه و نفت گاز ونزوئلا رو به دست بگیره. حالا این میشه پشتوانه درگیری روسیه با اروپا برای تامین نفت گاز اروپا. و خب این منظور الان شما دیدید در جنگی که قرار رخ بده ونزوئلا بیکار که ننشستن، هم مستشاران ایرانی و هم روسی رفتن اونجا. پدافند روسی اونجا رفته، ایرانی‌ها به صورت خیلی ویژه دارن اونجا کار میکنن، جوری که اگر آمریکا حمله کرد وارد یک باتلاق بشه. اینو خوب طراحی شده، آمریکایی‌ها اینو میدونن. آمریکایی‌ها دنبال اون مدلی هستن که حمله کنن مثل ایران، بیان مثلا رده‌های اصلی رو بزنن در داخل ونزوئلا، شلوغی ایجاد بشه، اینها برن حاکمیت رو بگیرن و تموم بشه بازی، جنگ طولانی نشه. اما ایران رفته اونجا یک ساختار بسیجگونه مردمی راه انداخته که جلوی این کارو میگیره. آمریکا به همین دلایل اخیراً پارسایی داره منتشر میکنه از خودش که متمایل نیست به ونزوئلا حمله کنه و این تو عمل دارم عرض میکنم. کاری به اون لشکرکشی که دورش انجام میشه اینا نداشته باشید. اونا بیشتر دست رزمایش آمادگی خود ارتش و ساختار نظامی آمریکاست و اینها خودشون آماده میکنن. تصمیم نهایی کی میگیره؟ مثلا رئیس جمهور میگیره. اینها باید آماده باشن، اگر رئیس جمهور گفت حمله کن حمله کنن. حالا صحبتی که ما داریم میکنیم در مورد تصمیماتی است که ساختارهای سیاسی یا قدرت پشت صحنه آمریکا داره انجام میده. به نظر نمیاد اینها بخوان با این شرایط، چون هر چقدر جلوتر میرن شرایط سخت‌تر میشه. الان ونزوئلا در مورد کلمبیا با آمریکا هشدار داره، میگه من با این یکی هستم، اگه بخوای دست بهش بزنی من باید درگیر میشم. یعنی یه ساختار و عقبه قوی پیدا شده اونجا. از طرف دیگه آمریکا داره اون منطقه رو به شدت امنیتی میکنه، شرایط جنگی میکنه که ضربات اقتصادی سنگینی به ونزوئلا هم وارد بشه، هم هر بخواست حمله رو گسترش بده. دلیل اصلی که الان ما با هم دیگه صحبت کردیم و اون نفت که الان بهتون گفتم تولیدش میخواد افزایش پیدا کنه اینه که این موتور جنگی داره روشن میشه و به نظر میاد آمریکا برای اروپا و اگر بتونه به ونزوئلا حمله کنه اون موقع سراغ چین هم خواهد رفت، چون تولید یا تهیه چینی‌ها نفتی که تهیه میکنن بیشتر از ساختارهای غیر قابل ردیابی غربی ها هست، مثل ایران و ونزوئلا و جاهای دیگه. و البته روسیه گاز از چین، نفت گاز روسیه رو چین داره میخره. خب آمریکا به طور مستقیم نمیتونه به این بازار ضربه بزنه، یعنی بیاد تولیدات نفت چین رو هدف قرار بده. چرا؟ چون ایرانی ها با اون تحلیلی که سری قبلی خدمتتون عرض کردم، با رسمی شدن پرچمشون از سایه بیرون اومدن، ناوگان نفتکشاش اعلام کردن دست به نفتکشای من بزنی پدرتو در میارم و نذاشتن که ایران وارد بازی جنگ اقتصادی بین چین و آمریکا بشه که آمریکا بیاد نفتکش ایرانی بگیره، حالا با پرچم مثلا پاناما.
و بگه این ربط به ایران نداشته، من پاناما رو گرفتم. ایران هم داد و فریادم کنه اونجا تأثیری نداره، میگه من برای تحریم چین جلوی نفت پاناما رو مثلا گرفتم. ایران اومد چیکار کرد؟ خودش رو از سایه آورد بیرون، گفت این پرچم من، جرأت داری دست بزن. من قبلا هم نشون دادم دست بزنی چند برابر بیشتر من از تو توقیف میکنم، آبروتو میبرم. خب این بازی ها که الان داریم صحبتش میکنیم فقط مربوط به ایران نیست دیگه، چین از جاهای دیگر هم خرید میکنه. یه دونه دیگه روسیه است که فعلا نمیتونن سراغش برن، البته نفتکش های روسیه رو گرفتن، اما خطوط لوله انتقال نفت و گازی که از روسیه به چین داره میره همینجوری داره گسترش پیدا میکنه. برای آینده هم اینها آماده شدن که اگر خطوط اصلی هدف قرار گرفت، اینها آماده باشن برای خطوط فرعی که تا اون اصلی تعمیر بشه چین مثلا ضربه نخوره. همزمان یک اتحادی بین چین و روسیه ایران ایجاد شده و اینها نشون میده که آمریکا چاره جز آغاز این درگیری ها و جنگ ها در یک 6 ماه یا 1 سال آینده نداره. از حالا داره میره آماده میشه برای اقتصاد جنگی که قرار اینها رو وارد درگیری کنه. پس اون پالسی که از نفت که الان خدمتتون عرض کردم، نفت سواحل آلاسکا که صحبت کردیم برمیاد. این پالسی که بلند میشه اینه که اینها برای یک جنگ نظامی دارن خودشون آماده میکنن که به سرعت سراغ منابعی رفتن که حالا خطر داره، خطر زیست محیطی داره و برای ترامپ اصلا مهم نیست محیط زیست چی میشه، گرمای چی میشه، اصلا اینا رو قبول نداره. میگه الان من باید استفاده خودم انجام بدم، برخلاف طرفداران احمقش در ایران که میگن باید تسلیم بشیم در مقابل آمریکا. اون میگه اصلا من کاری به این مصوبه های بین المللی ندارم، گرمایش زمین پاریس و نمیدونم معاهده پاریس، اصلا اینا برام مهم نیستن، مهم جنگ است. این از این طرف. خبر دیگری که باید در موردش دقت کنیم، سفری هست که ترامپ میخواد انجام بده به جنوب شرق آسیا که اون خبرم در کانال تلگرامی من جوی جزئیاتی گذاشتم. تو این خبر در این سفر ترامپ میخواد اتفاقات بزرگی اونجا رقم بزنه، یعنی این منطقه قراره بشه پایگاه اولیه جنگ‌های نیابتی علیه چین. همون کاری که در ارمنستان انجام داد، آمریکا وارد شد در یک دوره 1 سال و نیم، 1 سال و نیم کاری کرد ارمنستان از بلوک شرق جدا بشه یا در بلوک غرب. حالا بحث رفتن به گرجستان هست که ما اینو در یک تحلیل جداگانه خدمتتون عرض میکنم. و به ارمنستان کاملا خنثی کرد. الان میخواد بره جنوب شرق آسیا این کارو اونجا انجام بده و به نظر میاد روی این هدفش هم جدی هست. حالا اونجا کشورهایی مثل اندونزی هستن، کشورهای مختلفی هستن. حالا اندونزی به خاطر ساختار جزیره‌ای که داره از تعداد زیادی جزیره تشکیل شده خیلی خطرناکه برای چین. میتونه اونجا ناهنجاری‌هایی مثل دزدان دریایی رو دوباره بیاره بالا، گروه‌های تروریستی رو فعال کنه که اینها بیان امنیت دریای چین جنوبی نابود کنن. امنیت اون تنگه مالاکا رو که حالا یا ورودی و خروجیشو یا کانال‌های دسترسیشو کامل نابود کنن. اینها در بخش دریایی به چین بسیار فشار میاره. همزمان ما میبینیم که در بخش زمینی هم در بین پاکستان، افغانستان و هند این درگیری ها و تنش ها داره افزایش پیدا میکنه. این هم نشون میده که آمریکا داره اینها رو مشغول میکنه که برای درگیری های آتی آماده بشه و حملات خودش رو پیش ببره. بحث اصلی اینجا که شما باید روش خیلی دقت کنید بحث انرژیه. دوستان عزیز، انرژی کلید جنگ های آینده هست. یعنی اگر عزیزی کارشناس هست میخواد توی تحلیل ها دقتش رو بالا ببره، خروجی بهتری داشته باشه، باید روی انرژی دست بذاره و حواسش به خطوط تولید و انتقال انرژی باشه. کشور ما هم به زیرکی داره روی این موضوع کار میکنه. حالا نمیشه مسائلش رو بیان کرد، اما اگر ما ایران و محور مقاومت یا یارانش که مجموعاً میشن هژمون ایران بتونه ونزوئلا رو حفظ کنه، تقریبا میشه گفت مشکل زیادی براش وجود نداره تا وارد اون دوران طلایی که خدمتتون عرض کردم بشه. دوران طلایی ایران چیه؟ دورانی است که کشورهای دیگر بابت درگیری هایی که دارن با هم دیگه درگیر میشن، مثلا شبیه جنگ جهانی دوم مقدماتش، یعنی اون جنگ جهانی ما هنوز وارد نمیشیم. ایران بابت امتیازاتی که داره و اعمال نفوذی که در منطقه داره و هژمونی که تازه خودش رو احیا کرده، با توجه به اون زورآزمایی که با اسرائیل و به عنوان نماینده آمریکا و هژمون غرب داشت و بعدش که یک هژمون یک حمله اساسی از سمت کل ناتو به علیه ایران انجام شد، اونجا هم تونست موفق بشه و اتفاقات بعدش هم بتونه مدیریت کنه، مثل جلوگیری از ریزش داخل، مثلا درگیری داخل، آشوب داخل. بعدش میریم اتفاقات منطقی اگر بتونه مدیریت کنه، مثل جلوگیری از
آسیب رسیدن به حزب الله لبنان و 8 شعبی، خب 90% مسیر پیشرفته. یه 10% دیگه میمونه، اونم حضور فرامنطقه ایرانه، مثل ونزوئلا و در آفریقا. اونجاها اگر بتونه خودش رو کنترل کنه، شما خواهید دید که ایران به زودی وارد دوران طلاییش میشه. حالا من یک تحلیل کامل جامع در مورد دوران طلایی خواهم گذاشت. فعلا زوده. الان بذاری لوس میشه گفت در واقع، و میریزن سر شروع میکنن این کپی کردن، هر تیکش هم میان دستکاری میکنن، بر اساس عقاید خودشون میان اینو گسترش میدن، امثالی مثل اون کذاب، و کلا مطلب رو نابود میکنن. به همین دلیل اصلا این چند مدت مطالب کمتری من خدمتتون تقدیم کردم، چون سوء استفاده خیلی گسترده شده و ضربه داره میزنه به کشور. برای همین مجبور هستم یه مقدار سطح بیارم پایین‌تر. یه دوره کوتاه است، به زودی این دوره‌ای که الان ما توش هستیم مثل دوره آرامش در دنیاست. این که تموم بشه و حوادث شروع بشه، اینها دیگه نمیتونن کاری کنن، این کپی کننده ها. چرا؟ چون این افراد وقتی خواهن از مطالب استفاده کنن و مطالب خودشون رو در قالب این مطالبی که من خدمتتون عرض کردم تزریق کنن تا دیده بشه، شنیده بشه، از بس که سرعت اتفاقات و اثرگذاریش بالا هست، اونها دیگه زمان این نوع تاثیرگذاری از دست میده. حالا حتما در آینده خیلی بیشتر با هم صحبت خواهیم کرد و ان شاءالله به زودی با حالت تصویری میام خدمتتون. نکته آخرم خدمتتون عرض کنم دوستان، مباحثی که مربوط میشه به عدم درگیری و عدم توانایی خاص اسرائیل برای درگیری با ایران، اینو بهش توجه نکنید. اینها یعنی اسرائیلی ها لحظه‌ای فرصت پیدا کنن مجبورن، ببینید مجبور هستن حمله خودشون یا آمریکا یا غرب به ایران داشته باشن. اینها با تمام قوا چندین و چند سال برنامه‌ریزی کردن، تمام زورشون آورده بودن وسط، ساختارهای اطلاعاتی داخلی خارجی، اروپایی‌ها، غربی‌ها، شرقی‌ها، عرب‌ها، همه رو آورده بودن وسط، خطوط نفوذ ایجاد کرده بودن، اومده بودن کار ایران رو تموم کنن. با تمام قدرت اومدن 12 روز که هیچی، 4 روز هم نتونستن دووم بیارن. ضربه‌ای که اینها به ایران در همون لحظات اول زدن و ترور گسترده رو انجام دادن، هر کشوری بود تا سر زمین می‌خورد. رهبر ایران اومد به خوبی اینو درست کرد و الان اینهایی که میگفتن ما رهبری و ترور میکنیم، الان برخیشون میگن آقا حرف از ترور رهبر ایران نزنید، چون فرماندهانی که قبلا بودن خیلی بیشتر از فرماندهان جدید رعایت میکردن و ما اونها رو قابل پیش بینی میدونستیم. یعنی اونها محاسباتشون برای ما قابل درک بود، مثلا فقط پایگاه‌های نظامی میزدن. جدیدی ها که اومدن خطوط قرمز رو دیگه ندارن، خطوط قرمز جدیدی پیاده شده و امروز اگر خدایی نکرده زبانم دال به اسم اینها به قول خودشون بخوان بلای سر رهبر ایران بیاد، رهبر جدید ایران دیگه اون خطوط قرمز قبلی شاید رعایت نکنه و ایران سریع هسته‌ای بشه، خصوصا اگر مثل این جنگی که در 12 روزه بود اینها این بار دیگه غافلگیر نشن و بیان با همون روزهای اول، در همون روزهای اول حملات اصلیشون رو آغاز کنن، نه 5 روز بعد. ما دیگه نمیتونیم جلوی اینها سر بلند کنیم، نفس بکشیم. بذارید رهبره بمونه، جلوی هسته شدن ایرانو میگیره و ما حالا کارمون رو پیش میبریم. این چیزی هست که دارن میگن، حرف من نیست، حرف کارشناسایی هست که دارن که البته هنوز درصدشون نسبت به اونهایی که میگن ترور کنیم کمتره. یعنی اونهایی که میگن رهبر ایران باید ترور بشه درصد بیشتری هستن. اینها حالا اسرائیل عرض میکنم این فرصت رو نداره که بخواد زمان بگذره، میدونه اگر آمریکا درگیر بشه پدرش در اومده. یه حماس روی حزب الله کار اینو تموم میکنه، همون حماس واسهشون کافیه. شاید دوستان باور نکنن اما عملیاتی که 7 اکتبر انجام شد شالوده اسرائیل رو نابود کرد. برید ببینید بعدش تمام مقامات غربی، اطلاعاتی، سیاسی، نظامی، اینها سفر کردن به سرزمین‌های اشغالی که سعی کنن اسرائیل رو برگردونن روی نظم قبلیش، حفظش کنن و حالا اون جنگ ادامه پیدا کرد، اونم تحت حمایت کامل آمریکا و دیگه اسرائیل رسما مهره نیابتی آمریکا شده بود. حالا تحلیل‌های بعدی با هم صحبت می‌کنیم. تو این حالت که اسرائیل مهره نیابتی آمریکا شده، اینا میگن اگر این حمایت آمریکا از سر ما برداشته شه، ایران به ما رحم نخواهد کرد. یاران ایران در محور مقاومت رحم نمی‌کنن و از همه مهمتر خانواده‌های فلسطینی که ما از همشون شهید گرفتیم، اونم نه یکی دوتا، به ما رحم نمی‌کنن. عملیات‌های بسیار زیادی از 7 اکتبر آغاز خواهد شد و عملیات‌ها تهاجمی خواهد بود. فلسطینی‌ها نشون دادن از این عملیات اخیر درس خیلی خوبی گرفتن که درست هزینه‌اش بسیار زیاد بود، اما سود و منافعی که برای فلسطین، مردم فلسطین، ملت فلسطین داشت توی 20 سال گذشته چنین منافعی تامین نشده بود.
هزینه زیاد، منافع زیاد. اونها فهمیدن که موجودیتشون بر همین حملات و این عملیات‌ها پابرجاست. اینو الان مردم خود غزه متوجه شدن. اگر کرانه باختری هم این درک برسن، کار اون رژیم صهیونیستی تمومه. صهاینه کارشون تمومه. خب من بیشتر از این وقت شما دوستان نمیگیرم. خیلی ممنون که تا اینجا بودید، با ما همراه بودید. تو هفته آینده احتمال زیاد هر روز یکی تحلیل خاص خواهیم داشت. اگر اخبار به این شکلی که هست با این سرعت بخواد ادامه پیدا کنه، سعی میکنیم یک بخش خبری هم بذاریم. البته باید صبر کنید ببینیم سرعت اخبار به کدوم سمت حرکت میکنه. یه خواهشی از همه دوستان دارم، حتما کانال رو سابسکرایب کنید، ببینید عضو کانال هستی یا نه اونجای خود و لطف کنید تا این ویدیو لایک کنید. یکی از دوستان ما، از دوستانی که از خارج هستن، در خود یوتیوب هم همکاری میکنن، شاغل هستن، تاکید کردن که سیاست‌های جدید یوتیوب روی لایک خیلی تاثیر داره برای انتشار ویدیو. یعنی تعداد لایک ها نسبت به ویدیوهای قبلی اگر افزایش پیدا کنه، موتور جستجوی یا موتور حالا پیدا کردن ویدیوهای یوتیوب امتیاز بالایی به یک ویدیو میده برای نشان دادن به افراد جدیدی که اینجوری صدای ما پخش میشه. حتما لطف کنید لایک کنید ویدیو و کانال به دوستان دیگه‌تون معرفی کنید، کمک کنید که اینها دیده بشن. حتما لطف کنید تو این بخش حمایت داشته باشید از ما. دوستانی که خارج از کشور هستن، در بخش توضیحات این ویدیو یک آدرس پیپل هست و شما میتونید از اونجا حمایت مالی داشته باشید. هر چقدر باشه مهم نیست، ولی حتما این حمایت انجام بدید که راه و این حرکت ما مستمر باشه. هر جا هستید من امیدوارم که زندگی خوبی داشته باشید، در کنار خانواده، در کنار دوستان خودتون بتونید برای آینده پیش رو آماده بشید. انشالله پابرجا و برقرار باشید. یا علی، خداحافظ.